جیرونتون چیکار داری میکنی؟ جانم دارم اسبابمو جمع میکنم دیگه، بهت خیلی زحمت دادم ها، دنبالت گشتم پیدات نکردم. آره من با زیور رفته بودم توی انبار دنبال یه سری خرت و پرت میگشتیم از فرخان رحمت، گفت اونجا یه چیزایی هست ولی خبری نبود، فکر کنم سر کارمون گذاشته. نمیشه چند روز دیگه بمونی؟ نه دیگه، میدونی چشم امید اون بچه‌ها به منه، باید برم یه جا مکانی براشون پیدا کنم. جایی که پیدا میشه، ولی اگه بری من خیلی تنها میشم. نه تو دختر عاقل و زرنگی هستی، من از بابت تو خیالم راحت راحته. عروسی دعوتم میکنی که؟ حتما، بدون شما که نمیشه. البته حالا ببینیم اصلا عروسی میکنم یا نه. بله شیراز باید بیای بریم سر بزنیم. حتما شیراز میام، هم به تو هم بچهای خوشگلت سر میزنم. حتما. بچه یادگاری بهت بدم. یادگاری. کتاب شعر، البته میدونم بیشتر حافظ میخونی، ولی خب من شعراشو دوست دارم، خیلی به دلم میشینه. نه من این شعرام خیلی دوست دارم، شاعرش که نمیدونم، یه اسم مستعاره. آره اینجا نوشته انتشارات پارسا، اینجا نوشته فرخ پارسا، اسمی هم هست. چی؟ فرخ پارسا؟ چی شد؟ فرخ پارسا؟ ای وای، این فرخ، این هم فرخانه. خب شاید یه فرخ دیگه باشه ها؟ نه امه، یه بار به من گفته بود که اون شعر میگفته، اصلا حس و حال شعراش. جیران جو من این شعرها رو برای همه هر شب میخوندم. یه دقیقه وایسا ببین. چی؟ ببین خورشید. من این شعرها رو برای همه میخوندم هر شب، اصلا حس و حالش. ببینم انتشاراتش، فرخ پارسا. ببین جایی شماره تلفن نوشته، میتونی زنگ بزنی ازشون سوال کنی. آره ولی شماره تلفن قدیمیه، ببینم این چاپش مال 15 سال پیشه، حتما عوض. اشکالی نداره، به 118 زنگ بزن، شماره قدیمی رو بده، شاید شماره جدیدشو بهتون بده. وای باورم نمیشه. الو سلام خانم، ببخشید من شماره انتشارات پارسا رو می‌خواستم توی خیابون انقلاب. آها ممنون. چی گفت؟ میگه خیلی قدیمیه دیگه، ثبت نیست تو سیستمشون. خیلی خوب، ببین اینجا آدرسش هست، کتاب فروشیشم رو به دانشگاه است، میتونیم از اونا بپرسیم که اونا آدرسی شماره تلفنی چیزی از اینجا دارن. شریفه؟ شریفه؟ شریفه داره میره دانشگاه. بریم بودو. اینم بیا بودوش ببن. شریفه جان حالا تو چرا اینقدر استرس داری؟ نمیدونم دارم دیوونه میشم. به نظرتون اگه عمه الان آخو فرخو ببینه چه حالی پیدا میکنه؟ دیر نکردم به نظر تو؟ نه دیر نکردن عزیزم. آخه اینجا واسدی که چی؟ بیا بریم تو منتظر بمونیم. وای نه من اصلا نمیتونم یه جا بند بشم، فقط آخه اینجا آنتن میده، میترسم لیلا زنگ بزنه نتونه ما رو بگیره. خب حالا اگه زنگ نزد تو ابد باید اینجا واسیم. بیا بریم تو. جیرا خانوم سلام. شمس زمان چیزی شده؟ لیلا کجاست؟ پیداش نیست. لیلا رفته تا سر بازار خرید کنه، الان دیگه پیداشون میشه. بله اگه اومد بهش بگیم بیاد پیش من، کارش دارم. بله چشم. شما دوتا چرا اونجا وایسادین؟ منتظر چیزی هستین؟ ما منتظر لیلایی دیگه. منتظر لیلا جون هستیم. بله. الو پری خانم. نه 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 اتفاق نیفتاده. نه همه خوبن، همه خوبن اینجا. بله ببخشید پری خانم وسط حرفتون، من الان منتظر یه تلفن مهمم، میشه بعدم به من زنگ بزنی؟ بله نه ای بابا پری خانم، من میگم منتظر تلفن مهمم، شما همینجوری دارین احوال پرسی میکنین. باشه باشه بله، سلام به هرمز خان برسونید. بله قربان شما خدا. پری خانم از صبح تا الان 10 بار به من زنگ زده، میگن وقتی یه اتفاقی واسه بچه کسی پیش میاد مادر ناخودآگاه متوجه موضوع میشه. مگه برای دریا اتفاقی افتاده؟ نه از همین دوای همیشگیش با شکور. خودشه. یه دقیقه بیاییم بالا کارتون دارم. با من چی کار داریم؟ با من شمس سلام. ای بابا امروز شما چیتون شده؟ هیچی، فقط میخواستم در مورد یه موضوعی با تو مشورت کنم، اشکالی داره؟ نه باشه باشه، آخه میدونین چیه؟ شریفه یه مقداری گرفتاری داره با آقا میج، من قول دادم بهش کمک کنم. شریفه که الان خوشحال به نظر میاد. بله دیگه جوانای امروزی هم دیگه، آدم نمیدونه سر از کارشون در نمیاره. بله پس من یه دقیقه میام پایین. نه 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 شما پایین نیای، شما بالا استراحت بکنید، اول زندگیشونه، خودشون خود به خود مسائل خودشون رو حل میکنن. باشه پس من منتظرتونم. باشه چشم من میام بالا پلوتون. باشه باشه. نه بابا نفهمید، بیا منتظر ما داریم میمیریم. بجوم داره میاد با آقا فرخ. آره با فرخ بریم تو که کلی کار داریم. بودو
تو نفهمید جمعه؟ نه اصلا خوبه که داره میاد، اصلا خوبه که داره میاد. میرم درو واز میکنم، روم به دیوار، جلوش وای میسم مثل یه مرد، یه نهر آبادی اصیل، هر چی تو دلمه میریزم بیرون. رحمت جان یه وقت آبروریزی نکنی فرخ خون بذاره بره، خانمو سرطان قفه میکنم. من گفته باشم آقا رحمت، شما چه دل پری از این فرخ خان دارین ها. خوشتر بابا عمه خانم میفهمه، لیلا و الاناس که میرسن بوده، بریم تو اتاقم قایم بشیم. لیلا گفت فقط خود عمه باید بره در باز کنه. این خرتی بازی ها یعنی چی؟ تا بوده و بوده در شمس الاماره رو من باز کردم، بازم باید من باز بکنم. چرا من جان سوپلیز یا به عبارت سوپلایز که من قبلا برای تو توضیح دادم که تو باز بکنی که سوپلایز نمیشه که آخه که خب به جاش دیگه لیلا و فرخ خان سورپرایز میشن دیگه. میگم نمیشه من همینطوری بی دلیل اینجا حضور داشته باشم به پلکم. حیف این صحنه رمانتیکو از دست بدم. این چیزا که دیدنی نیست که. بعدم گفتنی خانوم بیاد در باز بکنه، خودش مثل یه مرد جلو فرخان وای میسه، هر چی تو دلشه میریزه بیرون. حالا ببین بابتی من گریه میگیری، گریه میبینم برای اینجور زنها یه دست دارم دیگه. اوه اوه زده زده پناه بگیر پناه بگیر. رحمت جا بره، رحمت ببیا. گفتنی من اصلا از این لوسبازی ها بدم. حرفا میزنم، بیا بریم. رحمت زیبر، کسی تو این خونه نیست؟ من باید با این حالم برم در رو باز کنم. هر شب آهسته دعا می کردم تا خدا مهرت را بر دلم بی اثر کند، و باز آرام می گفتم خدایا دعایم بی اثر باشد. و آنگاه از میان راهی که بعد از رفتنت پر از علفهای بلند شده بود قد نمایان کردی، علفها را کنار زدی و گفتی سلام. هنوزم مثل قدیمایی، فرقی نکردی. یعنی اون موقع انقدر پیر و شکسته بودم؟ نه، نافذ و گیرا مثل سابق. ولی تو موات خیلی سفید شده، باورم نمیشه. هنوزم تو کار کتاب و شعر و اینجور چیزایی؟ بله، یه انتشارات کوچیکم دارم که در حال ورشکستگیه. این روزا دیگه شعر خریداری نداره. ولی من مشتری پرپا قرص شعرم. مدت هاست که لیلا برام هر شب شعر میخونه، شعرهای تو رو. البته اون موقعیش کدوم نمیدونستیم که شعرهای توه. آره به هم گفت، وقتی اومد گفت به هم کی و چی کار داره، اصلا باورم نمیشد. انتظار آدم ها پیر میکنه. چرا برگشتی؟ وقتی لیلا به هم گفت ازم چه انتظاری داره، اولش مردد بودم، نمیدونستم بعد از این همه سال باید بیام چی بهت بگم. تا اینکه بهم گفت حال روز خوبی نداری. پس اومدی ببینی که چجوری دارم عذاب میکشم؟ اومدی ببینی که چجوری دارم آب میشم؟ نه اصلا، اومدم که ازت بخوام من رو برای تموم این سالها ببخشی. من از تو توقعی ندارم، هیچ وقتم نداشتم، هیچی هم تو این سالها تو دلم نمونده که بابتش تو بخوای ازم عذرخواهی کنی. هیچ هم دلم نمیخواد که برام دل بسوزونی. این دلسوزی نیست، این حسرته. حسرت یک عمر که از کفم رفت. اگه حسرت بود بقیلا یه بار میومدی، یه سر میزدی، یه بار خبر میگرفتی، یه بار خبر میدادی. جرأتشو نداشتم. من هیچ وقت نفهمیدم چرا رفتی. بذار یه حقیقت یا بهت بگم.
اون شب با پدرت بودم. از من خواست که برم ببینمش، گفت میخواد با هم حرف بزن. جونتو هم قسم داد که بهت چیزی نگم. خیلی جدی خواست که از زندگی برم بیرون. فکر میکرد که من نتونم خوشبختیت کنم. تو هم قبول کردی و جازد؟ نه، تا صبح تو خیابونا راه رفتم، فکر کردم، به تو فکر کردم، به خودم فکر کردم، به آرزوهایی که برات داشتم فکر کردم، به آرزوهای تو فکر کردم. میخواستم برگردم ولی ترسیدم. ولی با رفتنت همه چی رو خراب کردی فرخ. ما خیلی چیزا با هم ساخته بودیم. باورم نمیشه به همین سادگی تمام زندگی عمرم خراب کردم. گاهی آدم ها کارایی میکنن که حتی خودشونم میگن آب در کوزه و ما تشنه لبان میگردیم، حالا حکایت ما هست. کی فکرشو میکرد که فرخان اینقدر به ما نزدیک باشه ما نبینیمش؟ خب همه اینا تقصیر خانم با کمالاتی مثل شماست که ادعای کتابخونی داری، بعد حتی پشت جلد رو نگاه نمیکنی اسم نویسنده رو بخونی. شریف خانم اسم مستعار رو جلد بود، اسم کوچیکشون پشت کتاب بود، خب من ندیدم دیگه. به نظرت اوضاعی با این چجوریه؟ با اینقدر دلم میخواد ببینم این دوتا دارن به هم چی میگن. فضول. فعلاً که انگار همه چی داره به خوبی و خوشی برگزار میشه. میدونی تو کاری کردی که شاید هیچ کس جرأتشو نداشت بکنه؟ الان بیشتر از همه حال و روز عمه برام مهمه که انگار بهتره. دخترها اینجا ایستادین، از این پایین چه خبر؟ فعلاً که دارن گل میگن و گل میشنن. خب خدا رو شکر که شمسو زمانم به خواسته دلش رسید. ما همه اینا رو از صدقه سریه لیلا داریم. من قربون این دختر گلم برم. من میدونستم تو بالاخره موفق میشی. ولی اگه شما اسم شاعر رو ته کتاب ندیده بودین ما حالا باید میگشتیم. ببین من این کتابو با خودم میبرم و بعد من قول بدین که تمام کتابای فرخخان رو برام بخرین و بفرستین. از خودش میگیرم با امضا بهتون میدم. من هم برم اسبابمو جمع کنم دیگه، باید برم. شما هم که همش دم از رفتن میزنید بمونین دیگه. راست میگه، فرخخانم تازه پیدا شده، بمونین حالا اینجا کلی کار داریم. نه ببین خیلی دلواپسم، باید برم برای این بچه ها یه جای و مکانی پیدا کنم. شریف جان قول باید به من بدی که با لیلا بیای شیراز به من سر بزنی. حتما قربونت برم. شما هم نریم ما رو فراموش کنیم، بیاینا. نه من برای عروسیت حتما برمیگردم، معلومه. خب من دیگه برم. خدا حافظ. ببخشید شمس زمان، اگه اجازه بفرمایید من دیگه رفع زحمت کنم. چه زحمتی جیران جون، تو با خودت یه عطر دیگه ای تو این خونه آوردی، بمون پیش ما، واقعا قدمت رو چشم ماست. خیلی ممنون، میدونی که دیگه بیشتر از این نمیتونم بمونم. آخه باید برم اونجا تکلیف بچه‌ها رو معین کنم، یه جایی مکانی براشون پیدا کنم. فراخان هدایت خیلی از علاقه شما و شمس زمان برای من تعریف می‌کرد، خیلی دلش می‌خواست یه ردی از شما پیدا کنه. جیران خانم همسر هدایت خدا بیامرزه تو شیراز زندگی میکنه. از آشناییتون خوشحالم. هدایت همیشه به من لطف داشت. امیدوارم فرصتی پیش بیاد که بیشتر بتونیم همدیگر ببینیم. کاش بابا بودن میدیدن شما برگشتین. بمون جیران جون، من که دیگه دل و دماغی ندارم، تو باشی من خیالم از بابت لیلا خیلی راحت تره. عمه جون شما که الان دیگه بیشتر از همه ما بد دل و دماغ داشته باشین. اینجوری که عمه جون میگن مثل اینکه گرفتارن و وقت ندارن. خب خدا رو شکر فرخ خانم برگشتن، انشالله عمری باقی باشه و دوباره زیارتتون کنم. خب شمس جون با اجازه. خدا حافظ. خیلی مواظب باش. حتما شما هم همینطور با اجازتون. خدا حافظ. خدا حافظ. اگه اجازه بدی منم برم. کجا؟ چرا به این سودی؟ برمیگردم، یه چیزایی هست که میخوام بهت نشون بدم. خیلی زود داری میری. هنوز هیچی نشده، بعد از 30 سال زود میری، زود میای، کی میری، کجا میری؟ زود برمیگردم. اومدم یه چیز بهت بگم، ولی الان گفتنش برام خیلی سخته. تو هنوزم خجالتی و کم روی. فکر میکردم بعد از گذشت این همه سال
لاغل این عادتتو گذاشتی کنار. خودم به همین خیال بودم، ولی الان فهمیدم که گفتن بعضی حرفا نه به سن ساله، نه به پیری و جوانی. اگه یاد باشه 30 سال پیشم که میخواستم بهت بگم همین حسو داشتم. دیشب مثل اون موقع، مثل اون دفعه، تا صبح راه رفتم و فکر کردم. ما زمان زیادی از دست دادیم، زمان زیادی هم دیگه نداریم. دیگه نمیخوام مثل سابق تو رو از دست بدم. ببین کی اینجاست؟ نمیبینم حریف، نمیبینم. هرمز مگه سفر نبود؟ بابا فرخ گریزهای ما، چطوری پیره مرد؟ بالاخره ما تو رو تو این خونه ملاقات کردیم. تو هنوز نیست جوانی تو حفظ کردی هرمز. چطوری پسر؟ چرا انقدر پیر شدی تو؟ میگه من پیر سال و ماه نیم، پیر از آن شدم، ولی دلم جوونه مثل سابق. نمیدونی چقدر خوشحالم که دارم میبینم. آخه میبینم که الان هرمز خان حالشینه. وای اون روزا ببینین شمسی جون چه حالی داشته. سلام آقا فرخ، از دیدار شما خوشبختم. بالاخره چشم ما به جمال شما روشن شده. درست گفتم. ایشون همسر بنده هستن، پری خانوم، شیرین بان. 2-3 روزم بیشتر نیست ازدواج کردیم. گشایش هستم. خوشحالم. ولی شنیده بودم. تبریک میگم. سفر خوش گذشته. خیلی خوش گذشت. جای شما خیلی خالی. ولی نه. همون بهتر که نبودین. چون می اومدین اونجا، اون وقت فاروق خان می اومدن اینجا، شما نبودید. رسید مژده که ایام غم نخواهد ماند. ببینم. دیگه نمیخوای گریز پا بشی که. نه خیر. تو همه چیز تغییر کرده. غیر از اون زمون تند و تیزت. هرمز، میخوام یه چیزی بهت بگم. بگو. خیالتو راحت کنم. من همینجا میمونم، غیر از اینجام هیچ جا دیگه نمیرم. همینجا میمونی تا برم و برگردم. نمیدونی اگه نادر بفهمه که تو برگشتی چقدر خوشحال میشه، دیوانه میشه اصلا. میخوام به افتخار ورودت به یاد قدیما یک کباب هرمزی راه بندازم. حتما. خوبه؟ البته اگر مثل سابق نسوزونی و نریزی. ما که سوختیم و ریختی. کجا شدی بی؟ چیادشه؟ همینجا بمون، برمیگردم. با اجازه. با اجازه. خواهش میکنم. راحت باشید. راحت باشید. بسرم بگذارم. خواهش میکنم. هرمز دیگه. شکور تو کنوز اینجا نشستی؟ بیا برو، مامانه اومدن. دارم مخفی کنی میکنم دریا جان، میترسم برم بیرون مامانه بفهمه داریم اصلا جدا میشیم. با این قیافه که تو به خودت گرفتی هر کی ببینه میفهمه. جان من اینقدر تابلو یعنی؟ بله، خیال تخت. میگم دیگه، ما یه همچی آدمی هستیم دیگه. اصلا صداقت تو ژن خونم، ژنتیکی کد ژنوم شده. اصلا برونگرام همه چی رو میریزم بیرون. شکور جان، مگه خاله نگفت یکم فرصت بده؟ بچه نشسته داری به چیزای مزخرف فکر میکنی. دریا جون، این اعلام جدا شدن ما هم خودش یه ماجرایی داره میشه. شکور تو هم که همش نشسته به طلاق فکر کردی. میمردی 2 دقیقه به اون اوقات خوشی که با هم داشتیم فکر میکردی؟ نه خیر دریا جان، من به اون روزای خوبی که باعث رشد و بالندگی تو امان شکور شد فکر کردم. ولی من نمیخوام شما را از حق طبیعی خودت محروم کنم. 2 سوال دیگه شکور رو یقه میکنی، میگی من بچه میخوام. بالاخره هر دختری آرزوش اینه که مادر بشه دیگه. بله، ولی قبل از اون هر دختری آرزوش اینه کنار مردی زندگی کنه که دوستش داره. آقا شکور. جان من، جان تو، بابا من که 3 روزه دارم خودم میکشم به تو حالی کنم. من زندگی با دوست دارم، بدون بچه هم میخوام با تو زندگی کنم. البته اگه خیلی اصرار داری. نه دریا جان، دریا جان، شما چه اصراری داری که از این جاده خارج چی بری تو خاکی؟ یه مسیری داریم با هم میریم، به نتایج خوبی داریم میرسیم. ما راست میگی شکور، یعنی دیگه نمیخوای طلاق بگیری؟ مگه من دیوانم دریا جان؟ من باید یه قراری بذاری، اسمتو عوض کنیم. اسمتونو بذارم اقیانوس. اقیانوس؟ شکور جان پاشو، پاشو که هم چرت و پرت بگو. برو سر ماما اینا رو گرم کن، من خرید دارم بعد برم. بیا کجا؟ بیرون تنها بدون منم مردت هم ها؟ مردمی؟ تنها نمیرم، با زیور میرم. سرتو ببر. این چی بود؟ این چی بود؟ چند بار دیگه هم دیدم ها. پاشو. پاشو بیرم.
اینجا هیچی فرق نکرده، همه چی مثل سابقه و همون مهر و صفای قدیمی. آدماش هم هنوز همونطوری هن. تو کجا زندگی میکنی؟ اوضاع چطوره؟ بابات راست میگفت، با شعر و کتاب نمیشه همچی زندگی ساخت. یه خونه نقلی دارم نزدیک انتشارات، اما مهر و صفا اونجا هم کمتر از اینجا نیست. تا به بزرگی کوچیکی نیست، آدم اونجایی خوشه که دلش خوش باشه. شمسا زمان، ما سالهای زیادی از دست دادیم، سالهایی که میتونست بهترین لحظات عمرمون باشه. همه حسرت منم همینه، اگه نیومده بودی کمتر حسرت داشتم. یعنی اشتباه کردم؟ ترجیح میدی که همینطور مثل سابق بمونه؟ میخوای برم؟ نه نمیدونم، اصلا نمیدونم. شمسا زمان، من اگه اومدم، اومدم که جبران کنم، جبران تموم سالهایی که از دست دادم. دیگه وقتی برامون نمونده. این حرفا رو بذار کنار، عمر دست من و تو نیست. فقط آرزوم اینه که چی؟ با تو باشم. چیزی گفتم مگه؟ اصلا این دفعه نمیدونم همینطوری پریدم انگار داشتم خوب تو رو میدیدم. راست میگی؟ چی میدیدی؟ آره ول کن دیگه، تو هم چه آدم عجیبی هستی، موقع که بیداریم دوز ما رو تحویل نمیگیری، موقع خواب میشی ما رو تماشا میکنی. خیلی خوشگل خوابیده بودی شکور. این بچه ها حرف بچه رو نزن بابا، تو خوابم همش میگفتی بچه بچه. در شما دیگه بچه دار نمیشی، مشکل من از منه، شما هم یه جوری نرم برو دنبال زندگی خودت. زندگی من توی شکور. همین که شنیدی بابا جون، بعد این همه وقت که انقدر خوب همو شناختیم، این همه قهر، این همه آشتی، میخوان دلت میاد این زندگی رو نابود کنی؟ خب خب، منم این زندگی رو خیلی دوست دارم. منم فکر کردم تا حالا تو این روزا به این پستی بلندی هایی که ما رد کردیم. من فقط تو رو میخوام. بگو بگو، هرچه این حرفا داری بریز بیرون، بریز بیرون، همه چی رو بگو. من این زندگی که با تو دارم و دوست دارم، بهت اجازه نمیدم همینجوری داغونش کنی. من نمیخوام ازت جدا شم. خب خب، منم این زندگیمونو دوست دارم، من هر روز بیشتر از روز قبل به تو علاقه دارم، ولی واقعا این بچه نداشتن برای تو دغدغه نیست؟ مشکلی نیست؟ نه نیست. اگه 10 تا هم بچه داشته باشم، وقتی تو رو نداشته باشم خوشبخت نیستم شکر. راستی؟ Allah'a emanet olun.
گفت نه دیگه عموت منم. تو رو خدا خواهر میبینی 30 سال باید بگذره تا فرخ دوباره بیا توی همینجا و همه رو دور همدیگه جمع بکنه. الان هم نادر توی هواپیماست بادش رو میرسون. آقا فرخ خاطر شما خیلی عزیزه، همه به خاطر شما دارن هی بر میگردن. شما از شعرها و مفاخر هستین، در حضور شما جسارته، ولی اگه اجازه بدین من یه شعری توی هواپیما برای شما گفتم، میخواستم اونو بخونم، اجازه میدی؟ خواهش میکنم بفرمایید. با اجازه همگی. آقا فرخ اومدی اما خسته با همون برق چشما، گرد این سالها دوری روی موهات نشسته، درخت سر به خونه خمیده و خشکیده، اما من هنوز زیر اون نشستم و چشمام به در مونده. په گشایش. بابا بابا ماشالله. شیرین بانو غافلگیر کردی عمو جان، میبینی این یعنی روش غافلگیر. خانم شما منو بردیم به اون روزگارهای قدیم که هممون تو همین حیات جمع میشدیم و شعر میگفتیم و شعر میخوندیم. یادت هرموز؟ هرموز تو با این روحی و اوضاعی که داری هیچ وقت پیر نمیشی. ببخشینا، البته با این همسر 100%. همین که یکی پیدا شده دوباره تونسته این هرموز خانم ما رو راضی به ازدواج بکنه، یعنی که این خانم خیلی خانومه. یادته وقتی دور هم جمع میشدیم راجع به ازدواج صحبت میکردیم، اولین کسی که جبهه میگرفت خود تو بودی. البته اون موقع تازه پشت لبت سبز شده بود و زیادی حرف میزدی. کوه حالا سبز نشده که. حالا آقا زیادی حرف میزدن، زیادی. آقا چه دورانی بود، من اون موقع تازه با زیور ازدواج کردم. آقا عجب دبدبه و کبکبه ای داشتم. آقا مو داشتم کرور کرور. آقا اینجوری آقا، خدا بیامرزتش، گشایش بزرگ همیشه خودش کباب درست میکرد. آقا نمیذاش من دست به سیاست بیت بزنم، میشستم آقا اونجا جای بهمون تعارف میکرد، آقا لقمه میذاشت دهنه بود. رحمت مگه پدرم خدا بیامرز چاره دیگه ای هم داشت؟ تو اون روزو تازه ازدواج کرده بودی، همه حواست پرت زیور بود، اصلا ما رو نمیدیدی. نه بابام میگفت ولش کنین بذارین سرش به کار زندگی خودش گرم باشه. من سعادت همراهی با شما رو اون قدیم قدیما نداشتم، البته سن و سالم هم اجازه نمیده، ولی خدا رو شکر که اون روزا داره تکرار میشه دیگه. راستی ماش احمد، زیور خانم کجاست؟ بدون اینکه این کباب از گلوم پایین نمیره. آقا از گلوی ما پایین نمیره، گلو شما چرا آقا؟ آقا دریا یه نذر واجب داشته رفتن امامزاده. آقا بابا بابا جای بابا چقدر خالیه، چقدر خالیه. از اون قدیما تعریف میکرد همیشه برای من این کبابا رو میزدیم به بدن. آخ آخ، یه اصلا حس غریبی داره این بابا. این بابا عزیز کباب که میبینه خون جلو چشاشو میگیره. بله بله، نسبت شما هم کم به اون نرفتین آقا. الان یه بچه اونجا بود ونگ ونگ میکرد، دیگه دریا خانم لازم نبود بره نذر و نیاز تو امامزاده. بشر احمد یکم خوب دقت کن، داری اشتباه میکنی یا اصلا به استایل من نگاه کنی بینش من و عزیز خان اصلا متفاوته، دو تا مسیر مخالفه. بله نگاه که میکنه میبینیم راست میگه. بله مخالف آقا مخالف. اما باید اعتراف کنم که عزیز از من زرنگ تر بود، انقدر به این درون در زد که به مراد دلش رسید، اما من باید بعد از 30 سال به مراد دلم برسم. زنم به تخته احمد کلی سرحال ها، نگاه کن اصلا قشنگ رنگ و روش باز شده. خدا رو شکر حداقل همه سر و سامون گرفت. بابا پس تو کی میخوای دست بکاشی؟ بجام داره سرت بیکلا میمونه ها. من میخوام یه چیزی رو به همه بگم. میخواستم بگم که من خیلی خوشحالم که به حرف همه جون گوش کردم و نرفتم خارج. یعنی در واقع اگه فقط این کار من یه حکمت داشته باشه و اون اومدن فرخان به این خونه باشه، واقعا بر من نعمته. عزیز دلم اگه تو نبودی که الان ما اینجوری دوره هم جمع نشده بودیم. خدا بیا مرزه هدایت. هر وقت لیلا رو نگاه میکنم یاد و خاطره اون برام زنده میشه. دخترم ازت ممنونم که منو به زندگیم برگردوند. ممنون. فقط مونده ازدواج لیلا که دیگه منم خیالم راحت بشه و دین هدایت از دوشم برداشته بشه. البته من میخواستم همینجا جلوی همه یه چیز رو بگم، عمه جون من فکر میکنم الان وقت ازدواجم نیست. یعنی میدونین درسته که من این مدت یه عالمه خواستگارای خوب دیدم که واقعا هم عیب و ایرادی نداشتن، ولی با دیدن شما و فرخان خیلی چیزا دستم اومده.
من فکر میکنم در واقع بعد خودش اتفاق بیفته، میدونین؟ یعنی بعد دلم گرفتار بشه تا ازدواج کنم. حالا کی و کجاش دیگه معلوم نیست. پس فعلا این خواستگار و خواستگار بازی تعطیل. میشه میشه لیلا جون، ایشالله شما هم یه روزی مثل ما به مراد دلت بیرسی. ایشالله. مشرم رحمت، شریفه که اینجاست، چرا گریه میکنی؟ خانم این عشق شوق، خانم عشق شوق. خانم وقتی من شما رو میبینم اینجا کنار فرخ خان نشستین لبخند به لبتونه، خانم یاد اون روزا میفتم که لبخند به لبتون نبود. خانم خدا بیامرزه، گشایش بزرگ، چقدر دلش میخواست یه چنین روزی رو ببینه. مشرمت، مگه تو خودت قبلا نمیگفتی آقا فرخ فلان و الان و حالا؟ خانوم ما یه چیزی میگفتیم، حالا بالاخره جوون بودیم، حالا شما بعد الان این وسط بکشی وسط. پدر من الان که دیگه جوون و خام نیستین که. ولی فرخان، من خودم شاهدم، بابا همیشه از شما یاد میکردن. اگرم چیزی گفتن چیزی تو دلشون نبوده، فقط از رو دلتنگی بوده و دیگه هیچی. بله آقا، همش از رو دلتنگی بوده و دیگه هیچی آقا. بله میدونم میدونم، مشرحمت هر چی بگه حقه، ما همیشه به من لطف داشتیم. بله آقا، ما همیشه به شما لطف داشتیم، ما اینیم دیگه آقا. خب حالا که همتون جمعین، من فکر میکنم یه فرصت مناسبیه که یه خبری رو بهتون بدم. من و فرخ تصمیم گرفتیم که با هم ازدواج کنیم و بقیه عمرمون رو با هم زندگی کنیم. افیشیگم شمسی جون، همه جون واقعا این بهترین خبری بود که من بعد از این همه مدت شنیدم. شب مراد است، شب این خانه پر است، شب و چراغ است. سلام. سلام، من سپر هستم، پسر فرخ. کادوی سر عقد عمه به من همین امارت بود. من فهمیدم در واقع تنها شرط دادن امارت به من فقط ازدواجم بود. البته نه ازدواج با یادم نشون شده، ازدواج با آدمی که خودم انتخابش میکردم. شرط و شروطی که عمو پدرم برای من گذاشته بودن فقط دقت و توجه منو به یه انتخاب درست و آگاهانه سوق میداد. رفت و آمد تعداد زیادی خواستگار با خانواده‌هاشون برای من حکم یه سفر رو داشت. سفری که برای من تجربه زندگی کردن رو به هر مقام آورد. در پایان این سفر یاد حرف پدر خدا بیامرزم افتادم که همیشه میگفت به مال یار و روی یار دل مبند، که زیباییش به تبی بند و پولش به شبی که به باد بره. سپهر پارسا شریک زندگی من آدم ساده‌ای بود که قلب بزرگی داشت، مردی که خدا توی قلبش حضور داره و این حضور به من نیروی میده که توان روبرو شدن با همه مشکلات زندگی رو داشته باشم.
من و سپهر با هم تصمیم گرفتیم که یه فکر خوب برای این عمارت بکنیم. درسته که حالا همه رفتن سر خونه زندگی خودشون، ولی این عمارت با بچه های جیران 100 برابر قبل پر از شور و خنده و بازی و هیجان شد، پر از زندگی. اما فرخان با هم زندگی میکنه، اما آخر هفته گاهی به ما سر میزنه. اما هرمز و پری خانومم از وقتی ازدواج کردن در حال سیر و سفر و تجربه های جدیدن. دریا و شکورم که آرزوی داشتن یه بچه رو داشتن، الان صاحب صدها بچه قد و نیم قد شدن. زیور و رحمت هنوز گاهی غر میزنن، ولی اوضاع و احوالشون خیلی خوبه و از سر و کله زدن با بچه‌ها کلی سرشون گرم میشه و خیالشون از بابت همه چی دیگه راحت. دوست عزیز من شریفم عاقبت به خیر شد و بعد از ازدواجش با امید هر دو ادامه تحصیل دادن. خب فسقلی جون مامان، اینجوری بود که من و بابات با هم ازدواج کردیم و تو هم این همه دوستای کوچولو پیدا کردی که هر روز کلی با هم بازی میکنین. علیرضا کوچولوی من، امیدوارم وقتی که بزرگ شدی و این نوشته ها رو خوندی، قدر چیزایی رو که داری بدونی، قدر آدم هایی که دوستت دارن و همیشه خوبی تو رو میخوان، مثل آدم های این خونه، اهالی شمس‌العماره.